بسم الله الرحمن الرحیم. ویدیو امروزی ما در مورد کاندیشن استیتمنت ها است که رویش بحث میکنیم که کاندیشن استیتمنت ها چی است و کاربردش چیه، در کجا استفاده میشه، هدف استفاده کردن کاندیشنال استیتمنت ها چی است. خب زمانی که ما خواسته باشیم یک بلاک کد را که ما نوشته کردیم و او بلاک کد ما روی یک شرط برش مگذاریم که اگر این شرط ما صحیح بود پس این رن شوه و اینی عملیه بر ما اجرا شوه، ما از اف کاندیشن یا اف استیتمنت استفاده میکنیم. پس ما عملی کار میکنیم. اف استیتمنت ها ساینتکسش اف است و میشه که اینجا برش بگیم زمانی که 20 بزرگتر از 18 باشه پس بر ما چی را پرنت کنه، سی اوت کنه، بگه که 20 is greater than 18. اینه بر ما پرنت کنه. اگر ما ایره رن میکنم ببینیم بر ما انمی مسیج بروی اسکرین دیسپلی میشه. بله آن 20 is greater than 18. از خاطر چی؟ چون 20 از 18 کرده بزرگتر است، ای بر ما انمی مسیج دیسپلی کرد بروی اسکرین. اگر ما ایره بگویم ابده، چون ابده ترو نیست ای فالز میشه. ابده از 18 کرده بزرگتر نیست. زمانی که ایره مرن میکنم بروی اسکرین بر ما هیچ مسیج را دیسپلی نمیده، از خاطر که ابده از 18 کرده بزرگتر ولی کوچکتر است. خب این شرط بود. روی از اینمی شرط زمانی که این شرط ترو شد بر ما این مسیج بروی اسکرین دیسپلی کرد. اگر این شرط فالز می بود بر ما دیسپلی نمیکرد. ببینین حالا رن میکنم بر ما بروی اسکرین هیچ چیز را دیسپلی نکرده، ولی زمانی که ما قیمت از را تغییر میدم از 17 به 20 میبرم قیمتش، بر ما اتومات بروی اسکرین دیسپلی میشه. میگه که 20 بزرگتر از 18 است. یا ای که زمانی که ما خواسته باشیم که با وریبلی را مقایسه کنیم، فرض مثال میگم که انتیجر a داریم مساوی به 10 و انتیجر b داریم مساوی از به 20. خب ما میخوایم که میره 20 نمی قیمت پایانه برش بتم 18 و اینا قیمت 20 بتم و به جای 20 و 18 ما نام وریبل های ما ذکر میکنم. میگم زمانی که a اینجا b را میگم زمانی که a ما بزرگتر از b باشه بر ما اینی مسیج دیسپلی بتا بگه که a is greater than b. بیان رن میکنیم ببینیم آیا عملیه بر ما اجرا میشه. بله عملیه بر ما اجرا شد، چون روی شرط از این کار کردیم که اگر a ما بزرگتر از b باشه اینی مسیج دیسپلی شود. اگر ما قیمت a را پس دو صفرش پاک میکنیم تنها دو را میمونیم، زمانی که رن میکنیم برای ما این مسیج برای اسکرین دیسپلی نمیشه. از خاطر چی؟ چون 2 از 18 کرده کوچکتر است بزرگتر نیست. خب یک مثال دیگه هم کار میکنیم از f. میگم برش میگم که اول بیایه یک سی اوت کنه برای اسکرین. چی را سی اوت کنه؟ میگم سی اوت کو بگو که online result و اینجا یک انلاین دیگه ایجاد شود. انلاین که ایجاد شد اینجا ما میخوایم که استرینگ بتم که شخص بگیره نام خود پاس کنه. استرینگ نیم باشه و دیگه اف نیم باشه، فادر نیم و دیگه انتیجر باشه یا که فلات باشه بگویم که فلات نمبر و اینجا برش بگویم که سی اوت بکو. سی اوت کردی نشته کو بسیار پلیز پیش کلان پلیز enter your name و بعدا یک انلاین ایجاد کنه. انلاین که ایجاد کرد از طریق سیاین پس دوباره داخل نیم بسازیم و دوباره بیایه برای ما سی اوت کنه. در سی اوت نشته کنه که پلیز پیش کلان بگیریم باز هم پلیز enter your f name یعنی فادر نیم
و اینجا یک انلاین ایجاد کنه. پس به از طریق cin داخل f نیم کنه قیمته و دوباره بیاید سیاوت کنه بگه که please enter your marks. امی نمره که گرفتین درج بسازیم. پس انلاین ایجاد شوه. انلاین که ایجاد شد از طریق cin به داخل وریبلی که به نام نم است ذخیره شود. خب به ای که ذخیره شد اینجا من اینال شرطیه میتونم میگم if زمانی که امی نمبرش بزرگتر از 49 بود چی عملی اجرا شوه؟ سیاوت شوه بروی اسکرین بگه که دیر پس دوباره اینجا یک فاصله ایجاد شوه. اینجا دیر نیم congratulations you are pass. خب ای بر ما پرینت شوه. اگر اتو نبود یک اف دیگه ایجاد شوه. در اف دیگه نشته شوه نم زمانی که نمبر کوچکتر از 50 بود. پس چی شوه؟ سیاوت کنه بگه که دیر و name sorry you are fail. خب بین ایره رن میکنیم. یک بار رن شد. بیم اول اینجا میگه که نام فرض مثال علی میتم، نام پدر احمد و مارک میگم 50. Dear Ali, congratulations you are pass. و اگر بیاین 49 بتیم زمانی که رن کنم میگم که مثلا نام علیس، نام احمد و نمبری که گرفتیم 49. Dear Ali, sorry you are failed. خب ای از طریق اف کندیشن ها ما تانستیم یک شرط بتیم. روی از او شرط تانستیم که ما نظر به مو قیمت که ما برش میتیم نظر به او شرط تعیین کنیم و نظر به مو شرط یک مسیج را بروی اسکرین دیسپلی کنیم که زمانی که از 49 بزرگتر بود که یعنی 50 هم امرای شامل است نشته کنه که خودت پاس شدی. ولی زمانی که از 50 کرده کوچکتر بود نمرش اینی مسیج دیسپلی شد. خب میای شرط چک میکنه به این زمانی که قیمت پاس کنین میای مقایسه میکنه میگه امی قیمت را که داخل نم ذخیره است آیا از 49 کرده بزرگتر است یا کوچکتر. زمانی که از 49 کرده بزرگتر بود این شرط ترو میشه و این مسیج دیسپلی میشه. ولی زمانی که امو شرط به این شرط دومی که دادیم به این زمانی که ترو نبود از این مگذره از این کود میه به اف دوم چک میکنه میگه که خب به این خود ست نکرد آیا به این ست میکنه یعنی به این شرط ما امی چیز را که ما کودن کردیم آیا به این مطابقت داره. زمانی که مطابقت داشت بر ما ای سی اوت پرنت میشه. ای بود درس اف استیتمنت ما و اف کندیشن هم گفته میشه. ادامه درس ها رو میتونین که با ویدیوهای بعدی تعقیب کنین. تشکر از شما.